زندگی مشترکم را خودم برباد کردم. نویسنده فرشته غنی، گوینده داستان اجمل غفوری. به نام خداوند حق باوران سلام کنم خدمت همه عزیزان. خرسند استم که باز هم در خدمت شما خوبان قرار دارم. امید می برم هر گوشه دنیا که هستین جور و ساعت عافیت باشین و بدور از گزند روزگار باشین. قبل از آغاز داستان لطف کرده چینل خودتان را سابسکرایب کنید و دکمه زنگ را نیز فشار بدین. آغاز داستان. وقت با پسر کاکایم ازدواج کردم خیلی خوش بودم. زمانی که زن کاکایم به خواستگاری آمد، ما زود رضایت نشان دادم، چون نظیر در بین پسرهای کاکایم از اخلاق خوبه برخوردار بود. خانواده شام مرا دوست داشتن. به خصوص کاکایم از امو کودکی مرا زیاد دوست داشت. نظیر پوانتونه تمام کده بود و در یکی از ادارات دولتی وظیفه داشت. ما مدت یک سال نامزد بودیم و بعد از او عروسی کردیم. شوهرم مرا خیلی دوست داشت. به خاطر ما هر کار را انجام می داد. هیچ نوع محدودیت در زندگیم نداشتم. تانستم به درسم ادامه بدم. وظیفه‌ام گرفتم. اما همی که بر اولین بار باردار شدم، دیگه وظیفه رفته نتونستم. برم خیلی سخت بود. در جریان بارداری همه اعضای خانواده ما مواظبم بودن. واقعا حس خوبی برم دست داده بود. ما تا 6 ماه بارداری از صحت کامل برخوردار بودم. اما وقت جنین در وجودم رشد کرده رفت، حالت ضعف و برخی اوقات خونریزی بسیار کم برم رخ می داد. با این حال خیلی جدی نمی گرفتم. تا زمانی که حالم بد شد و طفلم سقط شد. قلبش می تپید. می خواست زندگی کنه. اما در شکمم از بین رفت. وقت نزد دکتر رفتم برم گفت که تا 24 ساعت انتظار باشم. تا جنین مردم را بدون عملیات به دنیا بیارم. اگر چنین نشد باز عمل جراحی خواهم شد. منتظر ماندم. طفلم در 6 ماهگی مرده به دنیا آمد. بدنش مکمل شده بود اما خیلی کوچک بود. واقعا حس خیلی بد برم می داد. وقتی او را از من دور کردن حتی نفس کشیدن برم سخت شده بود. شبها کابوس می دیدم. صدایش می شنیدم که مادر صدای می کرد. خیلی وحشت زده شده بودم. هیچ آرام نداشتم. دقیق مثل دیوانه ها شده بودم. واقعا دلم به حال خودم می سوخت. یک مادر بیشتر از این بیچاره شده نمی تانه. با این حال شوهرم خیلی مواظبم بود. مرا تنها نمیگذاشت. همی که از کار برمیگشت کوشش میکرد مرا خوش نگه داره. مدت 1 سال گذشت. بازم باردار شدم. دوباره طفلم در 4 ماهگی سقط شد. این اتفاق چندین بار پیش آمد. آخرین باری که وقت طفلم بعد از تولد مرد دیگه توان نداشتم این درد را تحمل کنم. همه اعضای خانواده برای من ناراحت بودن. نظیر پسر کلان خانواده بود. همه چشم انتظار اونا به او بود که اولاد نظیر را ببینن. حس پدر کلان شدن را وقت در وجود کاکای می دیدم و بقیه اعضای خانواده ام خیلی ناراحتم می ساخت. نظیر بر پدر شدن روز شماری می کرد. خیلی نگران و به تشویش بودم. با آنکه نظیر نشان نمی داد اما دلش بر کودکش می تپید که در آغوش بگیریش. همه قوم و خیشم که به خانه ما می آمد می پرسیدن. خانه نظیر طفل نشده؟ ما با این حرفا نمیتونستم کنار بیایم. ما و نظیر نزد دکتر رفتیم. دوا گرفتیم اما فایده ای نداشت. هر آن دکتری را که دیگر آدرسش هم میدادن نزدش میرفتیم. پول زیاد مصرف کردیم. ما تقریبا 5 بار طفلم را سقط کردم. کی کار مرا خیلی ضعیف ساخت. بالاخره به خاطر تداعی به هند رفتیم. یک شفاخانه که بسیار اعتبار داشت در هند برای تداوی رفتیم. اما بالاخره نتیجه معاینات نشان داد که گروپ خون ما یکی است که اگر هر قدر دوا بگیریم و تداوی کنیم امکان نداره که طفل ما صحتمند به دنیا بیاید. به این ترتیب
ما از داشتن طفل کاملا ناامید شدیم. تا جایی که خانواده نظیر تصمیم گرفته بود که بر نظیر زن دوم بگیرن. نظیر به این نظر بود که هیچ وقت نمی خواهد اولاد داشته باشه. همی که خوشحال استیم کافیست. اما من می فهمیدم که نظیر زیاد دوست دارد طفل داشته باشه. به همی سبب با او گفتم که زن دیگه بگیره. در حالی که نظیر را خیلی دوست داشتم اما فکر می کردم که می توانم امرای زن دیگه کنار بیایم. در اصل خودم قربانی کردم. من نخواستم نظیر را ترک کنم. دوست داشتم برای همیشه کنارش بمانم. فکر میکردم خیلی راحت از قبول کردن زن دیگه در زندگی. میگفتم هرچی باشه عشق ما و نظیر هیچ وقت از بین نمیره. اگر زن دومم به خانه بیاید نظیر فقط به خاطر اولاددار شدن او را خواد گرفت. نظیر در اوایل هیچ وقت قبول نمیکرد. تا چند سال که مام برش اصرار میکردم. قبول نمیکرد. با کس دیگه ازدواج کنه، اما فشار خانواده و اصرار ما به خاطر داشتن فرزند باعث شد به ازدواج مجدد تن بده. مدت زیاده بود که ما خواهر و مادر نظیر خواستگاری می رفتیم. بالاخره دختر جوانی را که 22 سال سن داشت پیدا کردیم. از او خوشم آمد. خانواده‌ش هم با عروسی رضایت داشتن. به خود دخترم گفتم که من زن اول نظیر هستم. وقتی او به خانه ما بیاید زیاد خوش خواد بودیم. مثل دو خواهر با هم زندگی خواد کردیم. در دوره نامزدی خیلی قدر و عزت ما میکرد. وقتی که شوهرم با زن دومش ازدواج کرد، ما اتاق ما به اونا دادم و خودم به یکی از اتاقای دیگه رفتم. حتی بهترین لوازم ما که بسیار به شوق و ذوق گرفته بودم را در اختیارش ماندم. تا روز عروسی شوهرم مشکل خاصی نداشتم. اما امی که دیدم شوهرم به جای ما دست او را گرفت و به اتاق ما برد، قلبم یک درد عجیب کرد. یک حس بسیار بد برم رخ داد. مثلی که همه چیز را از دست داده باشم. با وجودی که کوشش میکردم خودم کنترل کنم و به همه مهمانا به خنده و خوشرویی رفتار کنم، اما درون قلبم قیامت برپا بود. بازم امید داشتم که نظیر دوستم داره. همی که طفل وارد زندگی ما شود تمام مشکلات ما حل میشه. اوایل عروسیم زن دوم شوهرم فرزانه امرایم خوب بود، اما بعدتر رفتارش با ما خیلی خراب شد. حتی وقت نظیر به اتاق می آمد با ما حسودی میکرد و نمیگذاشت نظیر پیشم باشه. نظیرم به خاطری که تازه عروس تشویش نکنه، نگران نباشه، همیشه حرف فرزانه را قبول میکرد. به ما میگفت تو برم ای زن را گرفتی، حالا خودور انداخته نمیتونمش، باید به فکرش باشم. چون تازه ازدواج کردیم باید عادت کنه با خانه و اعضای خانواده ما. مام چیز نمی گفتم. به همی فکر بودم که اگر چند سبا در خانه ما بگذرانه دوباره رفتارش با ما خوب خواهد شد. اما نشد که نشد. فرزانه با ما خیلی زشت رفتار می کرد. اصلا احترام و حرمت بلد نبود. من می گفتم هرچی از خودم به سر خودم آوردم. باید تحمل کنم. قلبم بر یک کودک می تپید. وقتی فرزانه حمل گرفت زیاد خوش بودم. هر آنچه از دستم ساخته بود برش انجام می دادم. اصلا نمی موندمش که یک کار را هم انجام بده. وقتی که طفلش پیدا شد به من تهمت زد که گویا ما کودکش آسیب می رسانم. به همین سبب نظیرم از من ناراحت شد. مادر شوهرمم در خانه کلان من تنها ماندم. اصلا کودک را تا چند ماه در آغوشم ندادن. وقتی یک روز پنهانی رفتم تا طفلش را در آغوش بگیرم، فرزانه آمد و سر صدا را انداخت. گفت من شیما را دیدم که طفل من خفک میکرد. همه اعضای خانواده مرا بیاب کردن. شب که شوهرم آمد مرا چند سیلی زد. ای اولین بار بود در طول زندگیم که شوهرم بالای من دست بلند کرده بود. خیلی ناراحت شدم. اما زیادتر وقت ناراحتیم به اوجش رسید که شوهرم مرا از خانه بیرون کرد. گفت بهتر است یک مدت خانه پدرت باشی تا عقلت به سرت بیاید. دیگه کوشش نکنی به پسرم ضرر برسانی. من هرچی میگفتم که ما پسرت ضرر نرساندیم به گپم باور نمیکرد. من مدت 10 ماه خانه پدر ماندم. اونجا هم خانمای برادرم با ما رفتار درست نمیکردن. میگفتن تو باعث میشی در خانه تفرقه ایجاد شوه. با یک کودک خردسال که رحم نکدی به ما خو اصلا رحم نمیکنی. مجبور بودم همین قسم زندگی کنم. از همه چیز ناامید شده بودم. از خودم متنفر بودم که چرا شوهرم از زن دوم دادم.
ایمه بودم که بدبختی را خودم به زندگی ماردم. شوهرم هیچ وقت دوست نداشت زن دوم بگیره. ما برش خواستگاری رفتم. خوب گفتن که خود کرده را نی دردس و نی درمان. بعد از 10 ماه که بازم به خانه شوهرم رفتم، اصلا کسی برم ارزش قائل نبود. ما مثل یک نوکر باید زندگی میکردم. شوهرم ما یک بارم نزدم نمیامد. اصلا فراموش شده بودم که من عمو زن هستم که به خاطر او قربانی دادم. به او خوبی کردم تا زن دوم بگیره و اولاد داشته باشه. این وضعیت را که دیدم دیگه تحمل کرده نتونستم. ما درخواست طلاق کردم، اما شوهرم گفت در قوم ما هیچ کس طلاق نگرفته. هیچ امکان نداره که تو را طلاق بدم. مام زد کردم و به حرفم استاد شدم. گفتم من زن نیستم که چنین با تو زندگی کنم. مام حق دارم. مادر شوام و طفل داشته باشم. تا کی نوکر خانه‌ت باشم؟ اما شوهرم با یه حرفم مرا لتوکوب کرد و در اتاق قفلم کرد. زیاد نمیتونست مرا زندانی کنه. بازم دروازه باز شد و من عریضه کردم. به علیه شوهرم. نه تنها نظیر بلکه کاکایم، پدرم و برادرایم هم از دستم ناراحت شدن. اما از رو من معقول بود. محکمه برم حق داد که باید طلاق بگیرم. چون حق زندگی و مادر شدن را دارم. بالاخره بعد از 2 سال رفت آمد و کاغذ پرانی در دوایر دولتی طلاق گرفتم. دوباره به وظیفه رفتم. 1 سال بعد از طلاقم مرد ازم خواستگاری کرد که زنش مرده بود. ما قبولش کردم. برای که زندگی خلاص و منظم داشت، 2 طفل داشت و خانمش 3 سال پیش مرده بود، همه حرفای یکدیگر را قبول کردیم. قرار بود ازدواج کنیم. کی مرد برم گفت؟ یک گپ ازت میخوایم که به خانوادیم نگویی که تو طلاق گرفتی، چون بسیار یک گپ بد است. بگو شوهرم مرده. با این حرف این مرد خیلی اعصابم خراب شد. فکر کردم بازم مثل نظیر به بازی گرفته میشم. با این مرد قطع رابطه کردم و گفتم اصلا با تو ازدواج نمیکنم. دیگه دوست ندارم به خاطر کسی قربانی بودم و خود را تغییر بودم. اگر مزن خوبه بر زندگی دستم، بدونی که سرگذشتم پنهان کنی قبولم کن. اگر دوست داری ده هر قدم ما از خود گذری کنم، دروغ بگویم و پیش برم، اصلا ممکن نیست. از اون روز به بعد اون مرد را ندیدم، اما دیگه اجازه ندادم کسی با احساساتم بازی کنه. من طلاق گرفتم. حق شرعی بود. پس نیاز نیست مثل یک مجرم اونا را پنهان کنم تا با کسی ازدواج کنم. همین قسم که هستم میمونم. درست است. زندگی مشترک اولم را با دستای خودم تباه ساختم. اما دیگه بس است. من انسان هستم و حق زندگی کردن را دارم. پایان داستان.